دلیل ما روایت حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، الامام لا یقدم ولا یساوی. عمده اون وقت معمول به هم هست اگه سندش گیری داشته، نه اصلا حد معلوم نی باشه، نه فقط غافلن. یعنی اگه این روایت نبود، یعنی کسی یه خورده جلوتر ذریح نماز بخونه با فاصله چند متر، عرفاً حد که توی مرحوم والد رحمت الله علیه میگفتن آموز محمد تقی شیرازی رحمت الله علیه توی ایوان حرم عسکریین علیهم السلام نماز جماعت میخوند. در حرمم واز بود، بین ایوان و ذریح حضرت عسکریین علیهم السلام شاید 10 متر هم فاصله نبود، اینا پشتشون به ذریح بود. میگفتن این لا یقدم نمیگن، اینا لا یقدم یعنی همون نزدیک ذریح، پشت به ذریح وایسه.